خب سلام دوستان، امروز قرار هستش که خیلی کوتاه و مختصر ببینیم که چطوری میشه یه سیستم رو جوین به یه دومینی کرد. مثلا یه کلمه تو بخوایم جوین دومین کنیم و اینکه ببینیم چطور میشه یوزر تعریف کرد توی اکتیو دیرکتوری که در واقع کتاب اول شبکه ماست و بعد از راه اندازی دومین کنترلر اکتیو دیرکتوری به همراهش راه اندازی میشه. ببینیم موقع تعریف یوزر چه ویژگی هایش رو میتونیم تغییر بدیم و اینکه تو محیط های کاری حرفه‌ای چه مواردی باید رعایت کنیم. و نکته بعدی که بهش میپردازیم اینه که وقتی یوزر رو ایجاد میکنیم چه اتفاقی توی سیستم های دیگه‌ای که جوین دومین هستن میفته و یا اینکه وقتی یک کامپیوتر رو جوین دومین میکنه چه اتفاقی میفته. هم ماشین مجازی ما آوردن بالا، هم دوتا میبینی بزرگش هم بکنم دیلیت آیدنس رو میزنم تا وارد صفحه لاگین بشه. در واقع با یوزر ادمینم لاگین میکنم. خب پس سرورم اومد بالا، SVR-1 کلنت-1 هم من روشن کردم اومده بالا. ببینم با چه یوزری لاگینه، با یوزر سینا. البته حالا ما که میخوایم با ادمنستراتور لاگین کنیم ولی این دستور رو یاد بگیرید. پنجره و آر رو بزنید، صفحه رانجل باشد CMD وارد بشید که در واقع خط فرمان ویندوز هستش و از دستور FORMI میتونید استفاده کنید و اینجا بهتون میگه شما سینایی توی این سیستم. پس اونجا میتونید بفهمید که آقا اسم سیستم هم مثل این که تغییر ندادیم و config/i host name رو ببینیم. بله host name شبیه مثلا این. خب پس بریم اسمش رو عوض کنیم، اسم سیستم رو هم که یه اسم شیک و ترتمیز باشه و اینکه یه مروری هم میشه دیگه. پنجره و آر رو میزنم، صفحه رانوان میشه با استفاده از دستور sysdm.cpl وارد کامپیوتر نیم میشن، گزینه چنج رو میزنن، اینجا اسمش رو میذارم element-1 اوکی میکنم. اینجا باید ریستارت کنیم، میگم اوکی. یا الان میخوای ریستارت کنی یا بعدا؟ میگم حالا بعدا میخوام ریستارت بکنم. چرا؟ چون میخوام آیپیش هم تنظیم بکنم روی کارت شبکش و چک بکنم ببینم که فایروال روشنه یا نه. wf.msc دستور فایروال هستش. میبینیم که فایروال روشنه، اینو خاموشش میکنیم. البته بازم میگم همسری بکنم گفتم توی محیط تمرینی ما فایروال رو خاموش میکنیم وگرنه توی محیط جدی ما هیچ وقت فایروال رو خاموش نمیکنیم، تنظیمش میکنیم. اوکی میکنیم. خب فایروال خاموش شد
پنجره و آر رو میزنم ncpa.cpl میره توی تنظیمات کارت شبکه، کلیک راست روی کارت شبکه مورد نظر، پراپرتیز، گزینه IPv4 و اینجا یه دونه IP از رنج شبکم که سرورها و دومین هم توش قرار گرفته میده 192 168 10 مثلا 10 میدم 192 لوک بک 127 3 خب حالا میگیم ریستارت کن شما تا نام سیستم عوض میشه و بعدش بیایم با یوزر ادمین لاگین کنیم و در واقع جوین دامین کنیم سیستم. خب تلگرام زمان بالا اومده و همونطور که میبینید داره لاگین میکنه با یوزر سینام. ما از یوزر سینام لاگ اوت میکنیم و با یوزر ادمین این سیستم که همون ادمین لوکال هم بهش میگیم وارد سیستم میشیم و در واقع بهش لاگین میکنیم. پس ساین اوت میکنم من سینا رو. خب میبینید الان یوزر دیگه نمیاره. علتش چی میتونه باشه؟ الان با هم دیگه بررسی میکنیم. خب من روی دیسپیسی کلیک راست میکنم، منی رو میزنم، خب توی صفحه که وام میشه که همون در واقع کامپیوتر منیجمنت هست، لوکال یوزر هم گروپ میاریم وارد یوزر ها میشیم. میبینید ادمینستریتورش یه فلش مشکی به سمت پایین داره که یعنی دیسیبل هستش.
پس ما باید اینو انیبل کنیم و یه پسورد براش در نظر بگیریم. الان من اینو میتونم کلیکش رو بردارم که زده اکانت ایز دیسیبل و اکانت انیبل میشه. یه پسورد هم براش در نظر میگیریم که من همون پسورد پیشفرض رو برای تمریناتم در واقع استفاده میکنم. میگه خب پسورد ست شد. حالا میام اینا رو در واقع ساین اوت میکنیم و با یوزر ادمینستریتور این سیستم که در واقع ادمین لوکالش هست لاگین میکنیم. خب لاگین کردیم، بریم که جوین دامینش کنیم. برای جوین کردن به دامین قبلش من یه چیز رو نشون بدم. توی سرور وارد میشم و این دستور رو یاد بگیرید. من هندل رو میزنم، صفحه ران وا میشه با استفاده از دستور dsa.msc. وارد اکتیو دیرکتوری یوزرز هم کامپیوترز میشیم. دامین رو باز میکنیم. اینجا کامپیوترها رو اگه روش کلیک کنید میتونید که مشاهده کنید. ببینید اینجا هیچ کامپیوتر نیست. بله دو تا کامپیوتر به عنوان DC یا دومین کنترلر هستن که بین این دامنان، ولی توی فولدر دومین کنترلر قرار میگیرن. ببینید SPR-1 SPR-1 ولی کامپیوتر دیگه ای جوین اصلا نیست جوین این دامن و دومین کنترلر نیست اصلا. خب حالا بریم جوین دامینش کنیم ببینیم اونور آیا اضافه میشه یا نه. پنجره و آر رو میزنم، همون دستور system.cpl وارد کامپیوتر مانیجر میشیم و گزینه چنج رو میزنیم. ببینید این قسمت الان اینجا گزینه ورک گروپ انتخاب شده، یعنی که گزینه ورک گروپ هستش و ما میخوایم جوین دامین بشه. پس گزینه دامین رو میزنیم. اینجا نام دامین رو وارد میکنیم که نام دامین ما بودش hitech.com. اوکی میکنیم. خب الان میبینید داره یه ایرور میده. ببینیم که این ایرور از کجا میتونه باشه. نام دامینی که درست داریم. خب ببینیم دیگه مشکل میتونه از کجا باشه. ببینیم که بریم داخل CMD. ببینیم آیا اصلا میتونیم این سیستم رو ببینیم دومین کنترلرمون رو. یعنی 192 168 10 رو شما پین داری؟ میگه نه ندارم. ببینیم ایراد از کجا میتونه باشه. سرور یک رو بیایم ستینگاش رو ببینیم. من احتمال میدم توی یه وین سویچ نباشم. حالا اینجا میتونیم ببینیم. ببینیم نتفیک راپتر روی وی ام نت 2.
حالا بریم سراغ کلینت یک ببینیم داخل ستینگ ماشین ما بودیم به کدوم سویچ رسیم. روی نتورک آداپتر میبینیم که این هم روی VMNet 2 هستش. خب پس جفتشون هم روی سویچ هم. ببینیم مشکل دیگه کجا میتونه باشه. ببینیم اصلا IP سرورمون همون توی اینجا 10 هستش. NCPA البته نیازی نیستش، هم CMD رو بزنیم، بگیم IP config slash یکی IP شما 10.1. خب پس IP هاشون هم توی بنزن. حالا یه مشکل دیگه هم که ممکنه باشه به خاطر اون آدرس DNS ممکنه باشه. من CPA.cpl رو میزنم و روی کارت شبکه هم کلیک راست میکنم، پروپرتیز میگیرم، گزینه در واقع IPv4 رو انتخاب میکنم و اوکی. اینجا اصلا آیپی میگه که آقا ست نشده. خب بریم آیپیش رو ست بزنیم. 192 168 10 10 اینجا اوکیه. 127 0 0 1. بریم حالا پینگ داره یه CMD واردش بشیم، بگیم پینگ کن 192 168 10 1. این الان میگه پینگ داره، پس روی هم میتونه باشه دیگه. گزینه دامین رو انتخاب میکنم، نام دامینم رو وارد میکنم hitech.com. پایز داره اقبال میده. خب احتمالا از DNSش باشه، همون CPA.cpl. ببینیم ترابل شوت دیگه در واقع مهارت شما میبره بالا که تشخیص کجا داره ایجاد میشه در واقع. من بیام DNSش 192 168 10 1 وارد کنم. یه سیستم رو ریفرش کنم و با استفاده از دستور system.cpl وارد پنجره در واقع وارد سیستم پراپرتیز باشم. میشه این رو بزنم و دامین انتخاب کنم، بزنم hitech.com، اوکی کنم و ببینید از شما الان یوزرنیم و پسورد میخواد. یوزرنیم پسورد چی؟ اون کسی که داخل اون دامین هست و مجوز داره. پس من میام یوزر ادمین این شبکه رو میگم، در واقع ادمین دومین کنترلر رو میگم، ادمینستریتور و پسوردش هم وارد میکنم. ببینید میگه که به دومین hitech.com خوش اومدید، شما باید ریستارت کنی سیستم رو. میگیم آقا ریستارت کن، زحمتش رو بکش که ما به بقیه کارمون میرسیم.
سیستم بالا اومد و دیگه الان جون دامین شده در واقع با یوزر ادمنستریتورش لاگین میکنیم. بیایم حالا توی دومین کنترلر ببینیم. من اومدم به سرور یکم که ببینیم اینجا توی بخش کامپیوترها اضافه شده اون سیستم که الان جوین دامینه. یه بار رفرش کنم و میبینید که کلاینت داش یک که اسم اون کامپیوتر بود الان اومده توی این لیست قرار گرفته. پس در واقع هر یوزری که اونجا ساخته بشه یا اینجا ساخته بشه از طریق یوزری که البته مجوز ساختن یوزر داشته باشه ثبت میشه و هر یوزری که توی اکتیو دیرکتوری شما بسازید پشت هر سیستمی که عضو اون دامین باشه میتونه لاگین کنه و با توجه به دسترسی هایی که داره به کاری که حالا براش تعریف کرد بفرمایید. خب بریم در مورد یوزرهای چیزی ببینیم. ما دو قسمت داریم برای تعریف یوزر. یکی در واقع اگه سرور منیجر رو باز کنیم و تولز رو بزنیم کامپیوتر منیجمنت رو انتخاب کنیم اینجا ببینید دیگه اثری از اون یوزرز اند کامپیوترزی که توی اون کلاینت بود مشاهده نمی کنیم. این ببینید من برم داخل کلاینت برم روی مای کامپیوتر یا دیس پی سی کلیک راست کنم و منیج بگیرم ازش و وارد کامپیوتر منیجمنت بشم. ببینید لوکال یوزرز اند گروپس به این نقش در واقع LSD هم میده، لوکال سکیوریتی دیتابیس، که شما میتونید توش یوزری جدا کنید ولی یوزرها توی اینجا لوکال ساخته میشن. روی این اسمم مایکروسافت خیلی شفاف و گویا گذاشته آقا اینا یوزرهای لوکال هم. شما اینجا یوزر بسازی توی اکتیو دیرکتوری ثبت نمیشه. خب حالا بریم ببینیم که چطور یوزر اول توی همین LSD تعریف کنیم ببینیم که به چه صورت هستش، بعدش بریم توی اکتیو دیرکتوری در واقع ایجاد بکنیم و ببینیم اینجا به چه تعریف هست. خب من کامپیوتر منیجمنت اومدم داخلش یوزر میگم آقا میخوام یه دونه یوزر جدید تعریف کنم، کلیک راست میکنم یوزر رو میزنم یه یوزر نیم به من بده، مثلا میذارم آرمان. فول نیمش چیه؟ مثلا میذارم آرمان بابایی. دیسکریپشنش رو که حالا کاری ندارم، یه پسورد بده، مثلا میذارم آرمان 1 2 3.
این گزینه که میبینید میگه یوزر بعد اینکه لاگین میکنه به سیستمش با پروفایل خودش و پروفایل ساخته میشه باید پسوردش رو عوض کنه یا نکنه. معمولا اینو میذارن برای یوزرهایی که تکی از پروفایل خاص خودشون میکنن. اگه اینو برداریم گزینه‌های دیگه فعال میشه. یه گزینه داریم که اکانت دیزیبل. این نکته رو ببینید، شما وقتی توی محیط حرفه‌ای هستید نمیاد اکانت رو دیلیت بکنید. مثلا فرض کنید یه آقایی عضو کارمند در واقع شرکتتونه و میخواد که مثلا یه ماه مرخصی داره یا مثلا یه ماه رفته مأموریت نیازی به این پروفایل نداره یا اینکه اصلا اخراج شده. حالا این مبحث رو بگم که مثلا رفته مرخصی و اینا، میگه آقا شما بیا تو این یه ماهی که من نیستم اکانت منو دیزیبل کن. چرا؟ چون کسی دیگه نیاد مثلا استفاده کنه، یه موقع مثلا پسورد منو داشته باشه استفاده بکنه، در واقع سوء استفاده بکنه. و اینکه مثلا یکی اخراج میشه یا مثلا چه بدونم استعفا میده میره، شما بازم پاکش نمیکنید، دیزیبلش میکنید. ممکنه یه شخص دیگه بیاد و جای اون شخص قرار بگیره و به یه سری دسترسی ها و مجوزهای نیاز داشته باشه که حالا یا عیناً همون باشه یا اینکه یه تغییرات جزئی نیاز داشته باشه. خب این اکانت رو ما اینیبلش میکنیم اون موقع که فرد جایگزین شد، اسمش رو عوض میکنیم، میزنیم پسوردش رو و دسترسیش رو تغییر میدیم. خیلی کار شیک و حرفه‌ای هستش و در واقع بیس کار به این صورت هست. گزینه بعدی که میگه user cannot change password، این کی استفاده میشه؟ ببینید توی دامین وقتی شما میخواید یه سرویسی یا یه سروری رو رانندگی کنید، یه سرویسی رو مثلا مجبورید خیلی زیاد بیاد برای سرویساتون پروفایل بسازید و پسورد براش تعیین کنید. وقتی از DHCP سرویس در واقع پسورد بگیره پروفایلش، بعد این مدت این پسورد عوض میشه. اگر شما این گزینه رو نزنید اون موقع سیستم ها بعد اینکه اون پسورد عوض شد مثلا فرض کنید یه ایرادی پیدا کرد، شما دیگه اون پسورد ندیدید واردش بشید، یا ممکنه توی پین کردن سیستم ها یه موقع مشکلی پیش بیاد بعد بخواید تنظیمات رو تغییر بدید دیگه اون پسورد رو ندارید. password never expire. اما یه چیز دیگه هم که هستش توی cannot change password، بذارید اول اینو بگم چون never expire برای سرویس ها هم کاربرد داره. user cannot change password بیشتر برای افرادی استفاده میشه که مثلا چند نفر از یه دونه پروفایل استفاده میکنن. این چنج پسورد شاید برای سرویس ها اونقدر هم ضروری نباشه. حالا این never expire برای سرویس ها خیلی واجبه. حالا توضیح میدم. user cannot change password وقتی مثلا فرض کنید شما نگهبان پارکینگ دارید یا مثلا نگهبان دارید یا هر چی، 4 تا نگهبان دارید، اینا شیفتاشون عوض میشه و میخوان با اون پروفایل لاگین کنن. خب شما برای هر کدوم نیازی نیستش که یه دونه پروفایل جدا تعریف کنید. در واقع یه دونه پروفایل تعریف میکنید، این 3 نفر 4 نفر میان ازش استفاده میکنن و چنج پسورد و cannot change پسورد گزینه‌شون میزنید تا کسی مثلا پسورد عوض نکنه، مثلا طرف بعدی وقتی بیاد لاگین کنه حالا داستان میشه. پسورد never expire که برای سرویس ها این گزینه خیلی مهم هست. اینه که اگه پسورد اکسپایر بشه اون موقع شما باید این پسورد رو در واقع عوض بکنید.
یا اینکه یه سری مثلا اکانت های مهم هستن مثلا مدیر شرکت یا مثلا رئیس شرکت، خب نیازی نداره مثلا درست امنیتش بالاتره ولی نیازی نداره عوض بشه. اصلا بهت میگه آقا من نمیخوام عوض بشه، پس بودم بهم گیر بده فلان. شما این بدونه پس بدونه برای سرویس ها بدونه برای افراد خاص. خب حالا ما کریتو میزنیم، حالا نوی اکسپایر هم میزنیم که بعدا عوض، یعنی در واقع اکسپایر نشه هی بخوایم عوضش کنیم. کریت رو میزنیم، میگه که این پسورد اون ویژگی هایی که توی گروپ پالیسی تعریف شده رو نداره. چرا اینا میگه؟ بخاطر اینکه جوین دامین شده. اگه جوین دامین نشده بود این پسورد قبول میکرد، اما چون جوین دامین شده یه سری پالیسی ها داره که شما باید از حروف بزرگ و کوچیک استفاده کنید، اعداد و یا اشکالی مثلا ادساین، هشتگ، دلار، درصد، در واقع کارکتر ها. مثلا من همون پی ادساین رو بذارم رمزش رو و میبینید که قبولی و هیچ تنظیمات دیگه ای نداشت. در واقع یوزری که ما اومدیم تعریف کنیم، ببینید آرمان هم اینجا اضافه شده و میتونه اینجا لازم. خب بریم سراغ سرور گیت. من اینا رو ببندم که اون دستگاه رو دوباره بزنم و چشم کنیم بیشتر باش آشنا بشه. پنجره و آروم میزنم، صفحه ران وا میشه، dsa.nsc وارد اکتیو دیرکتوری یوزرز اند کامپیوترز میشه و توی بخش یوزرز ما اینجا میبینیم یه سری یوزرها هستن که به صورت پیش‌فرض ساخته شده بودن و یوزرهای بیلتین هستن. میبینید اینجا میشه بیلتین اکانت که سیستمی هست و به طور پیش‌فرض ادمینستریتور و گست که اینجا میبینید به صورت بیلتین ساخته میشن و یه سری گروه ها که حالا به جاش در مورد گروه ها هم صحبت میکنیم. بیایم اینجا یه دونه یوزر تعریف کنیم، کلیک راست میکنیم، نیو، میبینید چهار گزینه داره، میتونید تحت کامپیوتر ایجاد بکنید، میتونید گروپ ایجاد بکنید یا پرینتر، یوزر، شد فولدر و خیلی چیزای دیگه که حالا هر کدوم به جاش در مورد صحبت. خب من یوزر میخوام تعریف کنم، گزینه یوزر رو انتخاب میکنم، میگه فرست نیمش چی باشه، مثلا میگم محسن. یه لاست نیمش چیه، مثلا میگم اردک. یه فول نیمش پس میشه محسن اردکان دیگه. میگه یوزر لاگان نیمش چیه، میگم محسن اردکان. یعنی اگه بخواد لاگان بکنه دو حالت داره، یا باید اینطوری لاگان بکنه که بزنه محسن اردکانی وقتی من اینو تعریف کردم @hightech.com، یا اینکه بزنه hightech محسن اردکانی. به این نوع که میزنه مثلا نام دامین حالا لاگان نیم اون یوزر بهش ببینید اینجا نوشته Free 2000 هم میگن Free Windows 2000. خب اما یه چیزی رو یاد بگیرید، یوزر لاگان نیما رو حالا هر ادمینی روش خاص خودش رو داره، ولی خب معمولا به این صورت هستش که مثلا اسم حرف اول اسم کوچیک اون طرف بود با حرف بزرگ میزنن، یه داستانش میذارن و فامیلیشو
مینویسن و به عنوان لاگان نیمش تعریف میکنن. اون یک m.add تحت مثال شیکتر میشه دیگه. نکست رو میزنیم. پسورد میخواد یه پسورد خوب براش انتخاب میکنیم و همون کامپلیت که در واقع بتونه اون گروپ پالیسی که برای دامن در نظر گرفته شده رو رعایت بکنم. خب من اینو نور اکسپایر میزنم که بعدا این پسورد نخواد عوض کنیم. نکست رو میزنم فینیش میکنم. خب الان یوزر ما ساخته شد. محسن رو عدل کنیم. این خب خیلی هم تفاوت نداشت تو اون سیستم. بس تفاوتش که اگه من روی این بیام کلیک راست بکنم میتونم دیزیبلش بکنم، میتونم به گروه اضافه بکنم، میتونم ریست پسورد بکنم، میتونم مووش کنم به جای دیگه و خیلی چیزای دیگه که البته اون ورم اینا هستش. مثلا تا میتونم دیزیبل کنم، ریست پسورد کنم. پراپرتیز بگیرم ببینم که چی میاره. ببینید چقدر برای شما گزینه میاره برای دسترسی ها، مشخصات. ببینید دیسکریپشن، آفیس، تلفن نامبر، ایمیل، وب پیج، این توی آدرس ها استریت، پیو باکس، سیتی، اکانت. میبینید یه سری اینجا اکانت آپشن داره، میتونید ازش انتخاب بکنید. اونجا 4 تا رو براتون می آورد ولی ببینید که چقدر زیاده و میتونید ازشون استفاده کنید. یه دونه داره اکانت اکسپایر. نمیشه، یعنی شما یه تاریخ اینجا تعریف میکنیم، امضا میزنیم، یه تاریخ اینجا تعریف میکنیم و سر اون تاریخ این آقا اکانتش اکسپایر میشه و دیگه اجازه لاگان نداره. چرا که اینو استفاده میکنن؟ وقتی که به طور موقتی که وارد شرکت میشه، مثلا یکی به عنوان کارآموز میاد یا مثلا یه پروژه عمرانی دارید 2 نفر آوردید، یا مثلا یه پروژه حسابرسی دارید 2 نفر حسابدار آوردید، آقا یه ماه روی این پروژه من کار کنم. تعریف میکنید آقا بعد یه ماه شما بیا اکسپایر شد. اینجا میتونید ساعتهای لاگانش رو تعریف کنید. میتونید مثلا بگید آقا توی ساندی یا مثلا جمعه ها فرق میکنم میکنم اینجا رو دوباره آبی کنم. میگم آقا همه روزا این آقا میتونه همه ساعت ها ببینه ساعتش هم بالش داره لاگین کنه به سیستم. جمعه ها هیچ ساعتی این آقا اجازه لاگین نداره. اوکی میکنم و این اتفاق میفته. یا اینکه میتونیم لاگان تو رو بزنیم ببینید آل کامپیوترزه و میتونید کامپیوتر تعریف کنید که این یوزر، این آقا، این خانم از پشت چه سیستمی میتونن به دامین لاگین بکنن. ببینید چه تفاوت داره دیگه. توی قسمت پروفایلی که حالا یه سری تنظیمات میتونید انجام بدید. تلفن یه سری تنظیمات، ارگانیزیشن یه سری تنظیمات، ریموت کنترل که برای دسترسی در واقع از راه دور هست، ریموت دسکتاپ سرویس پروفایل. ما رو بعدا راجعش صحبت میکنیم موقعی که خواستیم وی پی ان رو در واقع ریموت دسکتاپ رو بهش بپردازیم و خیلی چیزای دیگه که شما میتونید ببینید. حتی سشنزش رو میتونید اندش رو انتخاب بکنید وقتی که ارتباط برقرار میکنید با سیستم و خیلی چیزا. ولی اون طرف بریم پراپرتیز بگیریم ببینیم که این آرمانی که ما ساختیم چه گزینه هایی داره. ببینید یه دونه جنرال داره، یه دونه ممبر آف داره که میتونید عضو گروه بکنید، یه دونه پروفایل. پس این هم در واقع نحوه جون کردن به دامینو
اینکه چطوری یوزر تعریف کنیم بهتون گفتیم و اینکه چه تنظیماتی داره میتونید انجام بدید توی سرور و اون یکی دوتا نکته که حالا خیلی مهمتر بود و بهتون گفتم. بقیه‌اش بیشتر ریزه‌کاریه و یه قسمت‌هاش هم حالا برمیگرده به ویمت که بعدا راجعش هم صحبت می‌کنیم یا مثلا وی پی ان می‌زنیم. ببینم آیا نکته دیگه اینجا میتونم بگم. اینم که گفتیم چطوری یوزر داره. اینو ببینیم که حالا که یوزر تعریف کردیم اگه بخوایم با این یوزر لاگین کنیم چه اتفاقی میفته. خب من بیام دامین کنترلرمو ساین اوت کنم و دیلیت آل اینسرت رو بزنم، other users رو انتخاب بکنم، یه یوزر نیم بده، میگم من هایتک /n کنم، رمزش هم بزنم. ببینید یه دونه ارور میده، میگه چی؟ میگه the sign-in method you are trying to use isn't allowed. یه اجازه نداده شما. for more info contact your network administrator. برای اطلاعات بیشتر به administratorتون مراجعه بکنید. این قضیهش چیه؟ قضیهش اینه که وقتی شما یه یوزر معمولی تعریف میکنید اجازه دسترسی به DC یا دومین کنترلرتون نداره، اجازه نداره که پشتش بشینه و لاگین بکنه. یه چیز کاملا هم منطقیه دیگه برای امنیت. اما الان من ادمینستریتورم بخوام بزنم، هایتک // ادمینستریتور، پسوردش هم بزنم، اینه که لاگین کنم. حالا بریم پشت کلاینت یک ببینیم که میتونیم در واقع پشت کلاینت اول ما بیایم لاگین بکنیم با اون یوزری که توی دیسیمون و داخل اکتیو دیرکتوری تعریفش کردیم. other user رو انتخاب میکنم، میگم هایتک /n کنم، پسوردشون وارد میکنم و اینه که ویلکام میده و میره برای لاگین و چون اولین باره که داره لاگین میکنه این یوزر این پیام میاد و پروفایلش ساخته میشه. و بعد اینکه حالا این الان لاگین کرد من یه بار دیگه لاگات میکنم ازش که با اون یکی فرم نامدهی که گفتم مثلا میتونید بزنید m.اردکانی @هایتک.com. پس یا شما نام دومین رو میزنید / نام لاگان یوزرتون رو وارد میکنید و بعد پسورد میدید، یا اینکه لاگان یوزر رو وارد میکنید m.اردکانی @. حالا نام دومینتون رو وارد میکنید، رمزش هم میزنید و میبینید که بازم ویلکام داد و لاگین صورت گرفت. خب بیشتر از این اذیتتون نمی‌کنم، بقیه مطالب باشه برای مطالب در واقع پست های بعدیمون. خسته نباشید، روز خوبی داشته